سلام، شب و روزتون بخیر. اینجا کانال سایه های خیانته و قراره با هم یه داستان واقعی و شنیدنی دیگر رو بشنویم. خیلی ممنونم که با لایک، کامنت و اشتراک گذاشتن ویدیوهام ازم حمایت میکنین و کنارم هستید. بریم سراغ داستان ارسالی امشب. هیچ وقت فکر نمی کردم یه نوار ویدئویی زندگی مواسم بپاشه. مخصوصاً وقتی اون نوار از دوربین شوهر خودم بیرون اومده باشه. نگار هستم. تازه دانشگاهم رو تموم کرده بودم. ما 3 خواهر بودیم. من و ندا و نگین. من دختر اول خانواده بودم و پدر و مادرم خیلی ما رو دوست داشتند. بیشتر کارهای اداری پدرم رو خودم انجام می دادم. پدرم یک کارگر ساده بود و ما رو با زحمت بزرگ کرده بود. همیشه می گفت سعی کردم نون حلال سر سفره خانوادم بیارم تا آه و نفرین کسی پشت سرم نباشه و تن خانوادم سالم باشه. به ما هم یاد داده بود حواسمون رو تو زندگی خیلی جمع کنیم. دور از حاشیه ها باشیم تا بتونیم سالم و درست زندگی کنیم. یه روز که با خواهرم نشسته بودیم دور هم و حرف می زدیم، یهو گفتم بچه ها من دلم یه جشن میخواد، یه هیاهو، یه عروسی، یه شادی و پایکوبی. خواهرم هم حرفم رو تایید کرد. آخه زندگی دیگه خیلی عادی شده بود. دلم شادی میخواست تا اینکه یه روز زنگ در خونمون رو زدن و برامون کارت عروسی آوردند. مامانم کارت رو گرفت و بهمون گفت خدا صداتون رو شنیده بچه ها. کارت عروسی نرگس دختر پسرموش بود. با شنیدن کلمه عروسی از دهن مامانم کلی ذوق کردیم و بالا و پایین پریدیم. خواهرامون گفتند ای کاش یه چیز دیگه از خدا میخواستیم و بعدم هر 3 تامون زدیم زیر خنده. روز عروسی که رسید من زیباترین لباسم رو پوشیدم و موهامو یه مدل درست کردم. نگین و ندا هم سعی کردن خوشگلترین لباسشون رو بپوشن. ما هر کدوم تو فاصله های 3 سال 2 سال و نیم به دنیا آمدیم. زیاد تفاوت سنی با هم نداشتیم. اون روز وقتی که کلی به خودمون رسیدیم همراه پدر و مادرمون با ماشین سمت تالار حرکت کردیم. وقتی که رسیدیم مهمونا کم کم داشتن می اومدن. من دنباله لباسم رو که روی زمین کشیده می شد رو تو دستم گرفتم و آهسته همراه خواهرام سمت ورودی تالار حرکت کردم. زمین سنگ فرش بود و باید آهسته راه می رفتیم تا پاشنه های کفشمون لای سنگ فرش ها خراب نشه. بعد از اینکه وارد شدیم مادر عروس سمتمون اومد و بهمون خوش آمد گفت و میزی رو برای نشستن بهمون نشون داد و ما هممون دور همون میز نشستیم. عروسی مرد و زن با هم قاطی بود. بعد از 1 ساعت ورود عروس و دوماد رو اعلام کردن و ما هم به احترامشون از سر جامون بلند شدیم و براشون دست زدیم. با ورود اونها موزیک شروع کرد به زدن و خوندن و منم خیلی با ذوق به عروس نگاه می کردم و به خواهرام می گفتم لباسش خوشگله و خوشگل هم آرایشش کردند. تو همین حرف ها بودیم که خواهر عروس داشت سمت تک تک دخترای فامیل می رفت و اونا رو به رقصیدن دعوت می کرد. وقتی که سر میز ما رسید به مادرم نگاه کردم. دیدم که مادرم هم رضایت داره. با خواهرام رفتیم و با هم شروع کردیم به رقصیدن. اونقدر غرق رقصیدن شده بودیم که اصلا متوجه فیلم بردار نشده بودیم که حواسش به منه و گهگاهی دوربین رو میچرخونه سمت من. ندا زود متوجه شد و به من گفت نگار فیلم بردار زوم کرده رو تو. گفتم نه بابا داره از همه فیلم میگیره چه ربطی داره؟ گفت باور کن راست میگم کلن حواسش به توست. برام مهم نبود. فقط دلم میخواست شاد باشم و کمبود چندین سال بی جشنی رو همونجا جبران کنم. بنابراین زیاد به حرفهای خواهرام توجه نکردم و به رقصیدنم ادامه دادم تا اینکه وقتی خسته شدیم رفتیم نشستیم. بعد از اون تازه متوجه نگاه های فیلم بردار به خودم شده بودم.
اون لحظه به این باور رسیده بودم که حرفهای خواهرم حقیقت بود و اون مرد مدام به من نگاه میکرد. خب منم بدم نمی اومد، چون هم خیلی خوشگل و جذاب و قد بلند بود و هم اسم و رسم دار. یکی از بهترین و سرشناسترین آتلیه دارهای شهرمون بود. واسه همین اسم و رسمش قبلاً به گوشم رسیده بود. وقتی که همه رو به سالن شام دعوت کردند، ما هم بلند شدیم که بریم. دیدم شمارش رو روی یک کاغذ نوشته و خیلی قشنگ از بغلم رد شد و گذاشت کف دستم. منم که از سرعت عملش شوکه شده بودم، اول به اطرافم نگاه کردم. دیدم همه حواسشون به رفتن به سالن غذاست. کاغذ رو باز کردم. دیدم شمارش رو نوشته، همراه با اسم و ساعت اولین تماسم به خودش رو اعلام کرده. اسمش رامین بود. وقتی که دیدم خودش زمان زنگ زدن رو مشخص کرده خندم گرفت. از بامزه بودنش بیشتر خوشم اومد. بعد از شام دوباره موزیک شروع به خوندن کرد و رامین هم فیلمبرداری خودش رو میکرد. تا آخر عروسی دیگه حواسم بهش بود. میدیدم که نگاهش طرف منه. منم بهش لبخند میزدم. راستش ازش خوشم اومده بود. خیلی جذاب بود. خیلی آتلیه‌اش معروف بود. میدونستم خیلی از دخترها دلشون میخواد که باهاش باشن. عروسی تموم شد و ما هم به خونه برگشتیم. تو راه همش فکر میکردم این که به این قشنگی کاغذ گذاشت تو دستم و انقدر حرفه‌ای عمل کرده. ببین قبل از من چند بار این کارو کرده که اینقدر تو کارش مهارت داشته. گهگاهی یواشکی به دور از چشم خواهرام و مادرم کاغذ رو باز میکردم و نگاه میکردم. مردد بودم بهش زنگ بزنم یا نه. خیلی با خودم کلنجار رفتم، چون شغلش طوری بود که با خیلی از زنها و دخترها در ارتباط بود. منم که رویه لطیف و حساسی داشتم و میدونستم که با این مسئله نمیتونم کنار بیام. همین باعث دودلیم شده بود. خلاصه بعد از کلی کلنجار رفتن با خودم تصمیم گرفتم بهش زنگ بزنم. گوشیم رو برداشتم و همون ساعتی که گفته بود و میدونستم که منتظر هم هست شمارش رو گرفتم و بهش زنگ زدم. سریع گوشی رو برداشت. انگار همون لحظه گوشی به دست منتظر بود. گفتم آقا رامین؟ گفت جانم. جواب دادم نگار هستم. دیشب تو مجلس عروسی شمارتون رو گذاشتید کف دستم. یهو با خوشحالی گفت بله بله. حالتون چطوره؟ منتظر تماستون بودم. خیلی خوشحالم کردید که زنگ زدید. امیدوارم این زنگ زدنتون جواب مثبت دوستی ما باشه. خندیدم و گفتم نمیدونم، ولی میدونستم که منتظر هستید. به اون دلیل زنگ زدم. رامین گفت خیلی ممنونم. به هر حال از اینکه اجازه دادید صداتون رو بشنوم خیلی سپاسگزارم. از طرز حرف زدن و برخوردش خیلی خوشم اومد. دیگه کم کم تماس هامون به هم زیاد شد و با هم دوست شدیم. من عاشق رامین شده بودم و میدونستم که اونم حسش به من متقابله. دیگه ناز کردنها و اشوه هایی که براش می اومدم باعث شده بود که رامین به من پیشنهاد ازدواج بده. منم که از خدام بود قبول کردم و قرار شد که رامین همراه خانواده‌اش به خواستگاری من بیاد. پدرم با این ازدواج مخالف بود و به مادرم می گفت این پسر شوهر برای دخترمون نمیشه. این کلاً عمرش رو تو مجالس کنار زنها و دخترها میگذرونه. بعید از کسی دیگه‌ای خوشش نیاد و زندگیشون خراب نشه. همونطور که دختر ما رو تو مجلس دیده، دیگران رو به همین شکل میبینه. دختر ما هم که خیلی حساسه و طاقت این جور چیزا رو نداره. من که با این ازدواج مخالف هستم. وقتی که مادرم اینا رو بهم گفتم نه مامان، اونجوری نیست، من دوستش دارم و با شرایط کاریش هم کنار میام. وقتی که پدر و مادرم منو مصمم به این ازدواج دیدند قبول کردند. ما با هم ازدواج کردیم. روزای اول ازدواجمون همه چی عالی بود. ما عاشقانه کنار هم زندگی می کردیم. اما کم کم عروسی های مختلط رامین هم شروع شدند. یه چند تای اول خودم رو زدم به بیخیالی. می گفتم خب شغلش اینه. منم که با همین شغلش قبولش کردم.
الان این چه واکنشیه که دارم؟ تا اینکه یه آخر هفته عروسی داشت که مختلط بود. بهش گفتم که رامین، منم میخوام همراهت باشم. اولش خندید و گفت چرا؟ بمون خونه استراحت کن، با من بیای خسته میشی. گفتم نه، نمیشه. میخوام کنارت باشم، شاید کمکت شدم. وقتی که دید اصرار میکنم قبول کرد که همراهش به مجلس عروسی برم. وقتی وارد مجلس شدیم رفتم یه گوشه نشستم. نگاهم به کارهای رامین بود. ریز نگاه میکردم و همه چی رو با چشمام بررسی میکردم. میدیدم که دخترها وقتی نگاهشون به رامین میفته رقصهاشون بیشتر با اشوه همراه میشه. حتی زنها هم با ناز جلوی دوربین میرقصیدن. اعصابم به هم ریخته بود. دلم میخواست برم اون وسط و بگم که حواستون باشه، زیاد بهش نگاه نکنید. این آقا زن داره و منم زنشم. خلاصه اخمام رفت تو هم. یه لحظه رامین حواسش اومد به من و گفت چرا اینقدر اخم کردی؟ گفتم هیچی، اخم نکردم که. رامین خندید و گفت آره تو که راست میگی. دوباره رفت به کارش ادامه داد. خلاصه سعی کردم تا آخر مجلس رو به همون شکل تحمل کنم. وقتی تو مسیر خونه بودیم من یک کلمه هم حرف نزدم. رامین گفت نگار چرا ساکتی و هیچی نمیگی؟ جواب دادم چی بگم؟ هر چی بگم تو که گوش نمی کنی. خندیدی گفت بله خانومم، مشخصه که گوش می کنم. گفتم رامین میشه عروسی های مختلط رو قبول نکنی؟ با تعجب بهم نگاه کرد و گفت اینو داری جدی میگی؟ آخه دیوونه، من شغلم همینه، باید قبول کنم. وگرنه مشتریای خاص خودم رو از دست میدم. من هر جایی که ازم بخوان واسه فیلم برداری میرم و اینم باعث معروف شدنم شده و کار با کیفیت هم دست مشتری میدم و راضی نگهشون میدارم. تو هم سعی کن خودت رو متقاعد کنی که شغلم رو هضم کنی و این حسادت زنون رو هم کنار بذاری. تو باید شوهرت رو بشناسی وگرنه بقیه مسائل نباید برات مهم باشن. بعدش هم ساکت شد. اون درست میگفت، شغلش بود. اما من نمیتونستم. داشتم عذاب میدیدم ولی باید تحمل میکردم. چند سال همینجوری به زندگی کردن ادامه دادم تا اینکه یه روز خواهرام وقتی اومده بودند خونمون بهم گفتند نگار فیلم عروسیت رو بذار نگاه کنیم. گفتم باشه، الان براتون میذارم. هر چقدر کمد فیلم ها رو نگاه کردم فیلم عروسیم رو پیدا نکردم. به رامین زنگ زدم و گفتم فیلم عروسیمون رو کجا گذاشتی؟ پیداش نمی کنم. گفت فیلم تو آتلیه هستش. خواستم میکس دوباره کنم و تغییراتی روش بدم. ولی فیلم مادر تو کمد فیلم هاست. گفتم باشه و قطع کردم. رفتم تو کمد فیلم های رامین رو نگاه کردم. کلی فیلم بود. همه رو دونه دونه برداشتم. دیدم روشون اسمهای مردم نوشته شده. روی یکی از فیلم ها اسمی نوشته نبود. با خودم گفتم حتما همینو برش داشتم و دیگه شکاف های بعدی رو نگاه نکردم. همونو آوردم و به خواهرام گفتم دخترا فکر کنم پیداش کردم. ولی فیلم اصلی داخل آتلیه هستش. این فیلم مادره که روش هیچ کاری نشده. ندا گفت عیبی نداره، بذار تجدید خاطرات میکنیم. همینو بذار نگاه میکنیم. خلاصه منم فیلم رو داخل دستگاه گذاشتم. فیلم رو پلی کردم و بعد رفتم کنار خواهرام رو کاناپه نشستم. همین که فیلم شروع شد دیدم فیلم برداری از یه خونه هستش که یه زن داره با حرکات موزون و لوند جلوی دوربین اشوه میاد و دلبری میکنه. گفتم یعنی چی؟ این چه فیلمیه؟ تا خواستم بلند شم که فیلم رو در بیارم دیدم صدای رامین بود که شروع کرده بود با همون زن به حرف زدن. انگار همه چی رو سرم آوار شده بود. شوکه شده بودم. ندا بلند شد که بره فیلم رو در بیاره. اما من دستش رو گرفتم و گفتم نه بمون، ببینم این چه فیلمیه. نگین گفت برش دار ندا، حتما اشتباه شده. بعد دیدیم که رامین از پشت دوربین اومد جلو، دست اون زن رو گرفت و تا داخل اتاق همراهیش کرد و بعد اون فقط صداهاشون می اومد. من داشتم دق می کردم.
دست و پام شروع کرده بود به لرزیدن. بچه ها فیلم رو در آوردن و برام آب آوردن. می دیدم که رامین می گفت من مجلس دارم، تو بخواب دیرتر میام. منم فکر می کردم مجلس میره. پس تو این مدت از این کارها هم انجام میداده و من خبر نداشتم. پشت سرم بهم خیانت می کرده. از خودشون هم فیلم می گرفتند. چقدر برای خودم متاسف شده بودم. همونجا یاد پدرم افتادم که بهم می گفت دختر این برای تو شوهر نمیشه. خواهرام خواستند منو ببرن خونه مادرم که اونجا تنها نمونم، اما من خواستم بمونم تا رامین بیاد و تکلیفم رو با این فیلم باش روشن کنم. به خواهرام گفتم فیلم رو بردارید و با خودتون ببرید و جایی قایم کنید تا این بیاد فیلم رو نگیره و نابود نکنه. خواستم مدرک واسه جداییمون برای دادگاه داشته باشم. اونا هم حرفم رو گوش کردن و با خودشون اون فیلم رو بردن. وقتی که رامین رسید و حال روز منو دید بهم گفت تو چرا داغونی؟ چرا چشمات پف کرده؟ گریه کردی؟ گفتم آره گریه کردم. تو چه آدم کثیفی بودی و من نمیدونستم. همیشه بهم خیانت میکنی؟ جواب داد یعنی چی؟ این چه حرفیه؟ گفتم وقتی که داشتم دنبال فیلم عروسیمون بین فیلم ها میگشتم یه فیلم دیگر رو پیدا کردم که فیلم شما و یه زن از خدا بیخبرم بود. از تمام کثافتکاریاتون هم فیلم گرفته بودید. واقعا چطور با من و زندگیمون این کارو کردی؟ رامین که اول از همه چی انکار میکرد، اما وقتی که گفتم فیلم رو جایی قایم کردم و طلاقم رو ازت میگیرم شروع کرد به غلط کردن. گفت تو اشتباه میکنی. اون فیلم مال گذشته هاست. اصلا ربطی به الان من و تو نداره. من بعد از متأهل شدنم هیچ اشتباهی مرتکب نشدم و نمیشم. دارم راست میگم باور کن. زندگیمون رو خراب نکن و تصمیم اشتباه نگیر. گفتم اگه مال قدیم بود پس چرا تا الان نگهش داشتی و پاکش نکردی؟ جواب داد میخواستم پاک کنم و روش فیلم عروسی ضبط کنم. نخواستم یه فیلم رو بندازم دور. میخواستم دوباره از اون نوار استفاده کنم که هر وقت یادم میرفت. باور کن مال الان نیست. شایدم راست میگفت ولی من که حرفاش رو باور نمیکردم. نمیتونستم ببخشمش. وقتی که دیدم خیلی اصرار میکنه و از دوست داشتن و زندگیش میگه و هرچی قسم بود آورد که مال قبل از آشناییمون بوده سعی کردم بیشتر فکر کنم. آخه خودمم عاشق رامین بودم. چند روز گذشت. من هر روز به این قضیه فکر می کردم. اگه مال قدیم بود، اون موقعی که من تو زندگیش نبودم. درسته برام سخته، ولی جای بخشش داشت. چون اون موقع متعلق به من نبود. همین بود که با خیلی فکر کردن تصمیم گرفتم یه فرصت دوباره به زندگیمون بدم و بهش گفتم که شرط ادامه دادن زندگیمون اینه که باید تو آتلیه کنارت باشم و تمام مجالست رو هم شرکت کنم. رامین بنده خدا قبول کرد و بهم گفت من دوستت دارم عزیزم. اشتباه مجردیم رو به متأهلیم ربط نده. نزار خوشبختیمون خراب بشه. من بعد تو چشمام هیچ زن و دختری رو نمیبینه. این بود که بعد از اون ماجرا به خواهرام گفتم فیلم رو بسوزونن و به مامانم هم چیزی نگن. منم سعی کردم خودم و افکارم رو آرومتر کنم و کنار همسرم زندگیم رو با عشق ادامه بدم. فقط اینو میتونم بگم که قبل از ازدواج باید سعی کنیم به حرف بزرگترهامون گوش کنیم، چون اونا واقعیت‌های زندگی رو میبینن و از سر دلسوزی به بچه‌ها گوش زد میکنن. باید عاقل باشیم و نصیحت پذیر تا تو زندگی هامون به چالش کشیده نشیم. اینم از داستان امشب. اگه شما جای نگار بودین چه تصمیمی می گرفتین؟ تو کامنت ها برام بنویسین، چون نظر شما برای من خیلی مهمه. و مرسی که تا آخر داستان کنارم بودین. حضور و حمایت شما باعث میشه با دلگرمی ادامه بدم و داستانهای بیشتری براتون تعریف کنم. تا ویدئوی بعدی مواظب دلتون و اعتمادتون باشین.